رونالدو اعتراف کرده که تنها تاتویی که ممکن روزی بزنه چه تاتویی میتونه باشه. رونالدو به داشتن بدن بدون هیچ تاتویی معروفه. سیاستم یکی از اهدا کنندگان خون هست. با اینکه امروز میشه با داشتن تاتو هم خون اهدا کرد، رونالدو ترجیح میده پوستش تمیز و بدون هیچ جوهری باقی بمونه. اما سوال اینجاست آیا ممکنه روزی نظرش رو تغییر بده؟ احتمال خیلی کمی وجود داره، اما اون یه دلیل خیلی خاص داره که شاید کار رو انجام بده. رونالدو توی یکی از مسابقه‌های اختصاصیش گفته من هیچ وقت نتونستم یه گفتگوی عادی با پدرم داشته باشم. همیشه محسود و ما نمیتونستیم با هم حرف بزنیم. پدرم در سن کمی فوت کرد و این برام خیلی دردناکه که بدونم که هیچ وقت ندید من به چه کسی تبدیل شدم، فوتبال چه چیزایی رو به دست آوردم. اما پدرم همیشه درون من زنده. کریستیانو فقط ممکنه یه تاتوی مرتبط به پدرش رو بزنه. با این حال تصور رونالدو با تاتو هنوزم خیلی بعیده. حتی با وجود اینکه پسرش کریستیانو جونیور بعضی وقت تاتوهای موقت میزنه و نامزدش جورجینا رودریگز یه تاتو با حرف اول اسمشون داره، بازم دیدن رونالدو با تاتو خیلی دور از ذهنه. به نظرت ممکنه روزی این اتفاق